بسم الله الرحمن الرحیم. مسئولین عزیز، امید که خوب و صحتمند باشین. در دوره MCSA سرور 2016 ما شما قرار داریم و در کورس 70740. موضوع درس امروز را که قرار است ما شما بخیر در این ویدیوی آموزشی بحث کنیم در رابطه با ادیشن ها یا امو نسخه های سرور 2016 می باشه. زمانی که یک سیستم ادمین میخواد که سرور 2016 را انستالیشن و کانفیگریشن کنه، قبل از انستالیشن باید از با ادیشن ها یا امو نسخه های سرور 2016 باید از بلدیت داشته باشه. زمانی که کمپانی مایکروسافت آپریتینگ سیستم های خود چی در بخش کلاینت است چی هم در بخش سرور است، زمانی که در بازار عرضه میکنه دارای ادیشن های مختلف می باشه. به مو منوال سرور 2016 هم دارای چندین ادیشن های مختلف می باشه که با یک سیستم ادمین ضروری و لازم است که باید از ادیشن های سرور را بفهمه، چون هر ادیشن سرور 2016 که است از لحاظ کارکرد، از لحاظ فیوچرها و از لحاظ قیمت متفاوت‌تر می باشه. که یک سیستم ادمین زمانی که در یک سازمان کار میکنه، خب طبعا هر سازمان یا هر بخشی که کار میکنه ریکوایرمنت مختلف نیاز داره. به او خاطر زمانی که سیستم ادمین مکمل امی ادیشن سرور 2016 را فهمید که هر ادیشنش دارای کدام فواید است و کدام فیوچر و کدام رولز ها را داره، باز میتونه نظر به مو سایه کاری، نظر به جای کار میکنه ادیشن انتخاب کنه. او را میتونه که چی در قسمت سرور فیزیکال انستال کنه، یعنی فیزیکالی انستالش کنه در قسمت یک فیزیکال سرور، یا همچنان میتونه که در قسمت ورچوال در قسمت وی ام میتونه که سرور انستالیشن کنه. پس از این نتیجه میگیریم که موضوع درس کنونی ما در رابطه با ادیشن های سرور 2016 است که هر کدامش هم بریم استپ با استپ دانه به دانه بحث میکنیم و میخوانیم که هر کدامش دارای کدام ویژگی ها و کدام موضوعات است. اینا را ما شما به ترتیب بحث میکنیم. خب قسمت نخسته که ما شما بحث میکنیم بالای ادیشن دیتا سنتر است. خب ببینید در قسمت ویندوز سرور 2016 دیتا سنتر ادیشن که است عبارت از یگانه ادیشن هست که در کمپانی های بزرگ یا لارج نتورک ما میتونیم که از قسمت دیتا سنتر ادیشن ما استفاده کنیم. هدف از این که ما شما میگیم که دیتا سنتر ادیشن در یک لارج نتورک یا شبکه بزرگ استفاده میشه، هدف یا مفهوم ای است که مثلا ما در یک کمپانی کار میکنیم، یک سازمان کار میکنیم که بسیار کامپیوترهای زیاد داره، مثلا با صدها یا میتونیم بگیم هزارها دانه کامپیوترها داره، یا میتونیم بگیم کلاینت ها، و به می اساس مثلا بسیار دیوایس های زیاد داره، مثلا رنگ و رنگ دیوایس های مختلف داره که در شبکه استفاده میشه. این حالا اگر ما بخوایم که اینمی تماما کلاینت ها یا امی کامپیوترهای ما را و دیوایس های ما را ما از یک نقطه مرکزی اینا را ما کنترل کنیم، در این قسمت باز ما ادیشن دیتا سنتر سرور 2016 را انستالیشن میکنیم و بعد سرور خود ما شما دومین کنترلر جور میکنیم و تماما کامپیوترهایی که میخوایم از یک نقطه مرکزی از یک نقطه واحد کنترل شود، اونا را ما تحت کنترل دومین قرار میتیم و دیوایس ها را بعدا میتونیم که باز اونا را ما شما از یک نقطه مرکزی کنترل کنیم. خب ببینید ما این دیگه قسمت بر شما بگویم که شما خوبتر بفهمین. مثلا این فیزیکال فرض کنین که فیزیکال سرور ما شما هستک و در ضمن این فیزیکال سرور ما شما مثلا در این قسمت ما این دومین هم جور میکنم DC یا دومین کنترلر
کنترلر. اینال میخوایم دیگه قسمت تماما اینمی 100 پای کامپیوتر یا بیشتر یا هر قدر همیشه که مثلا ما کلاینتس یا همی کامپیوتر ها و دیوایس هایی که ما دارم میخوایم که اینا را از یک نقطه مرکزی اینا رو میخوایم که ما کنترل کنم. بنابراین دیگه قسمت باز ما شما میریم از اینمی ادیشن دیتا سنتر انستال میکنیم، چون به خاطر از این دیتا سنتر یگانه ادیشن است که در این قسمت تعداد یوزرها و دیوایس ها لیمیت نیست، یعنی لیمیتیشن نداره. این به این مفهوم است به هر پیمانه که ما یوزر داشته باشیم یا دیوایس داشته باشیم میتونیم کور تحت کنترل اینمی سرور یا دومین خود قرار بدیم و میتونیم کور از یک نقطه مرکزی را ما کنترل کنیم. و در ضمن گفته میتونیم که دیتا سنتر یگانه ادیشن هست که دارای رولز ها و فیچرهای کامل می باشد. یعنی در بین همین چند ادیشن که قرار است ما شما بخوانیم کامل ترین ادیشن که است میتونیم بگوییم که دیتا سنتر است. هر چیزی که در یک شبکه مثلا یک سرور قابلیت از این داره که برای یوزرها پروواید کنه، هر سرویس کامل ترینشون که از دیتا سنتر است. و در این قسمت بر شما گفتیم که یک سلسله فیچر هایی که فعلا براتون آل ذکر میکنم و اینو ما شما بحث میکنیم. سرور 2016 دیتا سنتر ادیشنش سپورت میکنه، دیگه اینمی ادیشن را هیچ ادیشن سرور 2016 را سپورت نمیکنه. مثلا اینی چند ادیشن که در قسمت ما براتون میگم مانند استوریج اسپیس دایرکت یا استوریج رپلیکا یا شیلدد ورچوال ماشین که این سه موضوع را فقط دیتا سنتر ادیشن سپورت میکنه. مطابقی ادیشن هایی که ما بحث میکنیم و میخوانیم این سه فیچر نداره که هر کدام از یاره که امی استوریج اسپیس دایرکت یا استوریج رپلیکا یا شیلدد ورچوال ماشین امی سه موضوع که بحث کردم براتون، این سه موضوع انشاءالله ما شما در این کورس بخیر کلان با تمام دیتیلز بحث میکنیم. فعلا هدف ما فقط است که ما بفهمیم که دیتا سنتر امی مسائل ها را میتونه سپورت کنه و دیگه ادیشن ها این قابلیت نداره که این فیچر ها را سپورت کنه. و میم بالای موضوع ادیشن دوم سرور 2016 بحث میکنیم که عبارت از استاندارد ادیشن می باشه. استاندارد ادیشن ها میتونه بگویم که این هم تقریبا اونمو مثل دیتا سنتر وارست، یعنی زیادتر فیچرها رو میتونه که سپورت کنه، زیادتر رولز ها رو میتونه سپورت کنه. اما یک تفاوت که در این قسمت داره، یک تفاوت اساسی در این قسمتی است که سرویسز که مانند استوریج اسپیس دایرکت یا استوریج رپلیکا یا همچنین شیلدد ورچوال ماشین این فیچرها سپورت نمیکنن. دیگه تماما خاصیتایش که است یا تماما اونمو فیچرهایش که است یا تماما کارکردش که است مانند استاندارد ادیشن ورست، بجز از این که استوریج اسپیس دایرکت و شیلدد ورچوال ماشین و استوریج رپلیکا رو نمیتونه که سپورت کنه. و در ضمن در این سلاید فقط امو تفاوت‌های اساسی که بین دیتا سنتر ادیشن و استاندارد ادیشن است در اینجا براتون ذکر میکنم. در ضمن از اینکه امی تفاوت را داره، امی سه موضوع و چند تفاوت دیگه هم داره. یک تفاوتش است که در بین ادیشن های سرور 2016 که است بیشترین استفاده را که استفاده صورت میگیره از امی ادیشن دیتا سنتر و استاندارد می باشه، چون بخاطر که اکثرا فیچرها و رولزها این دو ادیشن سپورت میکنه. و در ضمن تفاوت اساسی دیگه که بین دیتا سنتر و استاندارد ادیشن وجود داری است که دیتا سنتر یگانه ادیشن است که به هر پیمانه که ما مثلا داخل سرور ما ادیشن دیتا سنتر انستالیشن میکنیم داخل فیزیکال سرور یا ورچوال، به هر پیمانه که ما بخوایم میتونیم کنار داخل از این ورچوال ماشین های مختلف ما میتونیم که ما شما انستالیشن کنیم. اما در قسمت استاندارد ادیشن که است unlimited ورچوال ماشین یا ویم ما نمیتونیم که در قسمت انستال کنیم، چون بخاطر که لیمیتیشن داره و لیمیتیشن شما این است که فقط ما دو دونه رو میتونیم که انستال کنیم. خب این موضوعات است که ما بخیر عملا شروع کنیم درس رو، ان شاء الله بازی دیگه هم بر شما کلیر میشه. و موضوع دیگه که ما شما داریم ادیشن دیگه که وجود داره اسنشال ادیشن باش میگن، که در قسمت اسنشال ادیشن میتونیم بگویم که اگر ما در کمپانی یا یک سازمان کار میکنیم که یک شبکه یا یک نتورک کوچک نیاز داره، بنان ما شما باید از اسنشال ادیشن سرور 2016 را انستالیشن کنیم.
و در ضمن در قسم اسنشال ادیشن که است همچنان میتونیم که ما شما اکتیو دایرکتوری انستالیشن کنیم که تا یک کامپیوترها ما شما تحت کنترل سرور و عمود دیوایس های خود تحت کنترل دومین خود ما شما قرار بدیم. مگر یک سلسله لیمیتیشن هایی داره که ما براتون بحث میکنم. مثلا ما زمانی که اسنشال ادیشن سرور چی در قسمت سرور فیزیکلی انستالیشن میکنیم یا هم چی در قسمت ورچوال انستالیشن میکنیم، ما میتونیم که زمانی که دومین جور کردیم از امی اسنشال ادیشن میتونیم که 25 یوزر اکاونت یا میتونیم که ما شما مثلا 25 یوزر در قسمت تحت کنترل خود داشته باشیم. یعنی نمیتونیم که از این که مثلا ما شما بیشتر تحت کنترل سرور خود داشته باشیم. و با مو اساس تعداد دیوایس ها هم اگر ما خواسته باشیم که تحت کنترل دومین ما قرار داشته باشه و بخوایم کونا را ما از یک نقطه مرکزی کنترل کنیم، لیمیت است. یعنی تا 50 یوزر 50 دیوایس میتونیم که ما شما تحت کنترل دومین خود داشته باشیم. این لیمیتیشنش است. و ادیشن دیگه که قرار داره در سرور 2016 مولتی پاین سرور پریمیوم ادیشن می باشه که یکی از ادیشن های فوق العاده جالب و عالی است که از این میتونیم شما نظر به سایه کاری ما استفاده کنیم. که هدف از مولتی پاین سرور پریمیومی است که خب ببینید در قسمت در تصویر بر شما مشخص بسازم که هدف از این است. مثلا ما شما در قسمت ببینید در این قسمت ما شما در حقیقت یک دونه سرور داریم و داخل از این فیزیکال سرور ما میریم ما شما همون مولتی پاین پریمیوم سرور انستالیشن میکنیم. زمانی که ما ادیشن مولتی پاین انستالیشن کردیم، اینا در حین زمان چندین دانه سیستم ادمنستریتور میتونه که از این سرور استفاده کنه و بالای این سرور تغییرات و کانفیگریشن وارد بسازه، البته به شکل ریموتلی. مثلا اینجا ببینید سرور ما شما گذاشتیم و چندین دانه سیستم ادمنستریتور یا یوزر ها هست که میتونن هر کدامش تاسکا یا کارهای مختلف یا متفاوت در قسمت سرور انجام بده. مثلا فرض کنید یک سیستم ادمین میتونه که به شکل ریموتلی داخل سرور لاگین شوه، میتونه که در این قسمت دیسپ سرور کانفیگریشن کنه. مثلا دیگه سیستم ادمین میتونه که در این قسمت بره آی سرور یا وب سرور کانفیگریشن کنه. دیگه سیستم ادمین در این قسمت میتونه که بره بالای کلاینت ها پالیسی وضع کنه. پس میتونیم که خلاصه کنیم مولتی پاین سرور ادیشن عبارت از به او ادیشن میگه که ما در حین زمان به شکل ریموتلی میتونیم که چندین نفر از این سرور ما شما استفاده کنیم و هر کدام ما به طور دلخواه خود هر نوع کار یا تاسک را خواسته باشیم میتونیم در قسمت سرور انجام بدیم. و ادیشن دیگه که در قسمت سرور 2016 وجود داره عبارت از هایپر-وی ادیشن می باشه که قسمت هایپر-وی ادیشن که است یگانه ادیشن سرور 2016 هست که فول شکل سیلای می باشه، مکمل به شکل کمان بیس ما شما کار میکنیم. مثل که صفحه سیمدی را ما شما ببینید در قسمت بین صفحه سیمدی را باز میکنیم، هر کار را که ما در قسمت اگر بخوایم که انجام بدیم مجبور مکلف هستیم که ما کمان نوشته کنیم و اونمو کار را که میخوایم به اساس از امو کمان میتونیم که کار انجام بدیم. پس قسمت خود هایپر-وی هم از جمله بخش ورچوالایزیشن کمپانی مایکروسافت است که فقط کلن امی ادیشنش که است ادیشن هایپر-وی که است شکل کور سرور می باشه، یعنی با شکل کور ما میتونیم که انستالیشن کنیم و عموما این به خاطر از این استفاده میشه که ما به خاطر ورچوال ماشین های خود باز میتونیم که ما از هایپر-وی ادیشن استفاده کنیم. و اینجا یک موضوعی که ضروری است باید از بر شما یادآوری کنم، زمانی که ما شما سرور 2016 را یا آیزوش یا فرض کنم امیج یا مثلا سی دی یا از طریق نتورک از طریق سرور WDS یا Windows Deployment Services یا هر نحو دیگه که ما شما یا از طریق یک USB میخوایم سرور 2016 را در امی خود فیزیکال سرور خود یا در قسمت ورچوال ماشین خود ما شما انستالیشن کنیم، زمانی که میخوایم ما انستالیشن کنیم در بین امی چند ادیشن که ما بر شما بحث کردم، دو ادیشن سرور 2016 که هست، یکی همو دیتا سنتر و دیگه هم استاندارد ادیشن، اینا رو ما میتونیم که به دو شکل از این استفاده کنیم. یعنی زمانی که انستالیشن میکنیم بر موجب پیشنهاد میکنه. مثلا اگر ما دیتا سنتر ادیشن انتخاب کنم، مثلا دی قسمت دیتا سنتر ادیشن انتخاب کنم، بر ما در وقت انستالیشن میگه خب تو که میخوای سرور 2016 و ادیشن دیتا سنتر انستالیشن کنی،
آیا به شکل کور میخوای از استفاده کنی یا شکل گرافیکی میخوای انستال کنی یا جی یا دسکتاپ اکسپریانس باش میگن. این حالا اگر ما کور انتخاب کنم، زمانی که دیتا سنتر ادیشن انستالیشن شد و شکل کورش انتخاب کردم، هر کار را که ما در قسمت سرور انجام میتم کلا به اساس کمند صورت میگیره. یعنی اگر ما بخوایم که آی پی کانفیگریشن کنم، مثلا اگر بخوایم کدام سرور را کانفیگریشن کنم، بخوایم کدام وبسایت را لانچ کنم یا بخوایم دیسک سرور را کانفیگریشن کنم، مجبور هستم که کل کارا را به اساس کمند نوشته کنم و اونمو تاسک که ما شما بتونیم اجرا کنیم. اما اگر شما در این قسمت دسکتاپ اکسپریانس بگیرین، این که از دسکتاپ اکسپریانس که از فول گرافیک است. فول گرافیک به این مفهوم است زمانی که ما دیتا سنتر ادیشن انتخاب کردیم و در اون قسمت دسکتاپ اکسپریانس انتخاب کردیم، تماما کارهایی که ما انجام میدیم میتونیم که باز به شکل گرافیکی انجام بدیم. مثلا اگر کدام رولز بخوایم انستالشن کنیم، کدام فیچر بخوایم انستالشن کنیم، اگر بخوایم کدام پلیسی را ما شما بالای کلاینت ما تطبیق کنیم، باز در اون قسمت که ما شما کلا کارهای ما را میتونیم گرافیکی انجام بدیم. به مو اساس استاندارد ادیشن هم که هم میتونیم که به شکل کور انستال کنیم، هم میتونیم به شکل دسکتاپ اکسپریانس انستال کنیم. و مطابق ادیشن هایی که در این قسمت ذکر نکردیم، فقط اونا به شکل دسکتاپ اکسپریانس میشه که انستال کرد، یعنی کور نداره. انشالله که درس امروزی را شما یاد گرفته باشین و مورد توجه شما قرار گرفته باشه.